هر فریم از این سریال رو میشه مثل یه عکس زیبا چاپ کرد و به در و دیوار خونه زد. انقدر که زیباست و انقدر که چشم نوازه. میخوام بهتون 5 تا دلیل محکم بگم که چرا باید سریال ریپلی رو ببینید. من مصطفی فرهنگی هستم و اینجا کانال فرهنگیه. May I ask you to describe Thomas Ripley? اولین دلیلش رو بهتون گفتم. سریال ریپلی به قدری چشم نوازه و به قدری شما رو غرق تصاویر زیبا میکنه، اگرچه که این تصاویر سیاه و سفید هستند اما بسیار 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 زیباست. قابهای درخشان، نورپردازی ها و سایه های بسیار بسیار جذاب، ضمن اینکه کل سریال به صورت سیاه و سفید تصویر برداری شده. شاید اولین و مهمترین دلیلی که میتونم بهتون بگم که این سریال رو تماشا کنید زیبایی بصری این سریاله. بعید میدونم که اهل فیلم و سریال باشید و تجربه فیلم دیدن و سریال دیدن داشته باشید اما از تماشای این سریال و زیبایی های تصویریش لذت نبرید. نورپردازی، سایه ها، قاب بندی ها، خیلی از این چیزها شما رو یاد سینمای طلایی هالیوود در دوران نوار میندازه. به نظرم به همین یک دلیل اکتفا کنید و این سریال رو تماشا کنید. دلیل دوم شخصیت پردازی تام ریپلی در این سریاله. I have no idea what you're talking about. احتمالاً تام ریپلی یکی از خطرناکترین و جذابترین ضد قهرمان هایی است که شما در عالم فیلم و سریال دیدین. یک زندگی آرام، رفتار آرام و البته هوشمندانه داره که شما رو همزمان نسبت به این آدم هم مشتاق میکنه و هم ازش میترسونه و این ظرفیت شخصیت پردازی به قدری توی این سریال خوب ادا شده و خوب در اومده که شما خیلی سریع با این شخصیت همراه میشید و مشتاقید که دنبالش کنید که حالا چی کار میخواد بکنه، حالا چه رفتاری از خودش نشون میده. دلیل دوم به نظرم شخصیت تام ریپلی در سریال ریپلیه. سومین دلیلی که میتونم بهتون بگم برای اینکه حتما این سریال رو تماشا کنید برمیگرده به مهارت و درخشندگی اندرو اسکات در بازی نقش ریپلی. تکان دهنده است. حرکت صورتش، نگاهش، سکوت‌هایی که بین دیالوگ‌هاش داره، میمیک صورتش، خیلی رفتار ریز و حساب شده ای در اکت و بازیگری داره. نمیتونید این بازی رو و این بازیگر رو دوست نداشته باشید. با هر حرکتش میتونه که ترس و اضطراب رو به شما منتقل بکنه. بازی اندرو اسکات به تنهایی دلیل کافیه برای اینکه شما سریال ریپلی رو تماشا کنید. Tom is one of those people who takes advantage of people. دلیل چهارمی که میخوام بهت بگم تا تو رو مشتاق کنم که این سریال رو ببینی اینه که سریال ریپلی به تاریک ترین زوایای روان یک انسان نفوذ میکنه. واقعیت اینه که ریپلی فقط یک داستان جنایی نیست بلکه یک داستان روانشناختی هم هست. جوری این سریال شخصیت پردازیش موفق بوده که شما برای لحظات زیادی میتونید خودتون رو جای ریپلی قرار بدید و ببینید که در ذهن متلاطم و مشوش یک آدمی که به ظاهر خیلی رفتار آرامی هم داره و به خودش خیلی مسلطه چی داره توی ذهنش میگذره، چی داره توی روانش میگذره.
این جنبه روانشناختی سریال هم در کنار داستان جذاب جناییش میتونه شما رو متقاعد کنه که پای این سریال بشینید و تا انتها این سریال رو تماشا کنید. دلیل پنجمی که میخوام بهت بگم تا تو رو متقاعد کنم سریال ریپلی رو ببینی اینه که ببین تو یه سریال میبینی 8 قسمت هم بیشتر نیست، متوسط حدوداً 1 ساعت زمانشه، اما تو با این سریال مفت و مجانی بدون اینکه بلیت هواپیما نیاز داشته باشی، بدون اینکه ویزا بخوای، یه سفر میکنی به ایتالیا، اونم ایتالیایی دهه 60 با همه جذابیت ها و زیبایی هایی که داره. تو رو میبره توی روم و ناپل و ونیز، تو رو میبره توی کافه های جذاب و مدیترانه‌ای این کشور، تو رو میبره بین مردمی که ریختشون، لباسشون، همه چیشون برای تو میتونه زیبا و چشم نواز باشه. اگر احیانا تو هم مثل من و خیلی های دیگه به ایتالیا و به خصوص ایتالیایی دهه 60 علاقه‌مند باشی، به نظرم این سریال میتونه برای تو یک سفر خیلی جذاب به این جغرافیا و این زمان هم باشه. خیلی دلیل میتونم برات بیارم که سریال ریپلی رو ببینی، اما زمان ویدیو کوتاهه. 5 تاشو بهت گفتم. اگر تو همین سریال رو دیدی بیا برام دلایل خودت رو بنویس که چرا این سریال دیدنیه، و اگر نظر مخالفی داری حتما نظرتو برام بنویس. خیلی برام شگفت انگیز خواهد بود که اگر سریال رو دوست نداشتی چرا دوست نداشتی. در کنار این کامنت لطفاً حتما این ویدیو رو لایک کن و با دوستان علاقه‌مندت هم به اشتراک بگذار. اگر هم میخوای بقیه ویدیوهای کانال فرهنگی رو از دست ندی حتما در کانال ما عضو شو، سابسکرایب کن و اون زنگوله بغلش رو هم فعال کن تا در جریان انتشار ویدیوهای جدید ما قرار بگیری. بعد از این چند دلیلی که بهت گفتم تا تو بری سریال ریپلی رو ببینی، بذار یکم درباره خود سریال هم با حرف بزنم. سریال ریپلی خب جدیده، نسبتاً سال 2024 پخش شد و من نمیدونستم که این سریال یک اقتباس ظاهراً خیلی خیلی خوب از یک رمان به اسم آقای ریپلی با استعداد که پاتریشیا های اسمیت نوشته. ظاهراً یه مجموعه رمانه که حالا هر رمان به ریپلی میپردازه و خب تو هر جلد یک سری ماجرا و داستان به دنبال داره. گویا اقتباس‌های دیگه‌ای هم از این رمان شده، حالا هم سینمایی هم سریال، اما عموماً منتقدان بر این باورن که این ریپلی 2024 جذاب‌ترین اقتباسی است که از این رمان شده. کارگردان کیه؟ استیون زیلیان، که من بعداً فهمیدم که این استیون زیلیان نویسنده فیلم سینمایی فهرست شیندلر هم هست که من خب اون فیلم رو خیلی خیلی دوست دارم. اونم بهت پیشنهاد میکنم که ببینی. اما ماجرای خود داستان سریال از چه قراره؟ تام ریپلی یک کلاهبردار کوچیکه، یه جورایی دل دزده ولی باهوش، که وضع زندگیش خیلی هم خوب نیست و سعی میکنه که با این کلاهبرداری های کوچیک یه پول و پله‌ای به هم بزنه و زندگیش رو بگذرونه. یه روز یه نفر تام ریپلی رو برای یک ماجرایی استخدام میکنه. میگه که ببین پسر من سال هاست که رفته ایتالیا و میخوام که تو بری پسر منو برگردونی، متقاعدش کنی که برگرده و پیش ما زندگی کنه، همینجا زندگی کنه. چرا رفته ایتالیا؟ برگرده پیش ما تو آمریکا زندگی کنه. خب این مرد ثروتمندی است، کارخونه کشتی سازی داره و ریپلی وسوسه میشه که خب من میرم این ماموریت رو انجام میدم و خب دستمزد خوبی هم میگیرم. پا میشه میره ایتالیا و همین که با پسر اون کشتی ساز یعنی دیکی گرینلیف روبرو میشه، میبینی که او چه زندگی جذاب راحت باحالی داره. یه ویلایی داره که نسبتاً اشرافیه، یه سری چیز میز میکشه که فکر میکنه هنرمند نقاشه، خیلی زندگی مرفهی داره، خیلی آزاده، یه دوست دختری داره و یواش یواش روی کرده تام ریپلی عوض میشه و میگه که خیلی خب من خودمو
جا میزنم تو دل این پسر و به جای اینکه اصلا قرار باشه اینو متقاعد کنم برگرده آمریکا، خودم پیشش میمونم و خودم کم کم زندگیشو از دستش و از چنگش در میارم. بذارید یکم به بازیگرای این سریال اشاره کنم. اندرو اسکات رو گفتم یکی از نقاط قوت این سریاله. واقعا استادانه بازی کرده. نگاهش، میمیک صورتش، رفتارش، راه رفتنش، همه چیزش واقعا مخاطب و بیننده رو مبهوت میکنه. مدت‌ها بود من یه بازی انقدر برام جلب توجه نکرده بود. البته وقتی دارم از جذاب بودن یک بازی و جالب توجه بودنش صحبت میکنم، حواسم هست که بازی ها انقدر اغراق شده نباشه که بخواد بزنه بیرون. در اندازه بودنش شگفت انگیزه و واقعا جذاب بوده. پس اندرو اسکات در نقش تام ریپلی فوق‌العاده بازی کرده و به نظرم مستحق یه سری جوایز هست. حالا من نمیدونم که اصلا جایزه‌ای گرفته نگرفته، توی فستیوالی شرکت کرده یا نه، اما اندرو اسکات به عنوان بازیگر نقش ریپلی نقطه قوت بزرگ این سریاله. بازیگر بعدی که باید بهش اشاره کنیم جانی فلینه در نقش دیکی گرین لیف که اون هم بازی خوبی داره. به نظرم خوب میتونه نقشه یه بچه پولدار لجدرا رو بازی کنه که خیلی بیخیاله. بازیگر بعدی دکوتا فانینگ در نقش مارج شروود که خب دختر زیبایی است و به نظرم اونم خوب بازی کرده. در نقش دوست دختر دیکی گرین لیف بازی کرده که او هم نسبت به ریپلی حس بدبینی داره و بهش بعضی وقتا مشکوک میشه که به نظرم او هم در چیدمان بازیگری این سریال به عنوان یک قطعه پازل خیلی خوب کارش رو انجام داده. بازیگر بعدی هم که باید بهش اشاره کنیم که من از اینم خیلی خوشم اومد، الیوت سامنر اگر درست گفته باشم اسمش رو، در نقش فردی مایلزه که او هم دوست دیکی گرین لیفه و او هم نسبت به ریپلی بدبینی هایی داره و به نظر من یه شخصیت یه ذره میتونم بگم بعضی وقتا کارتونی یا اگزاجره داره، ولی اگزاجره بودنش هم باز به نظر من اندازه است، بیرون نمیزنه از فضای سریال. درباره تصویربرداری و فیلمبرداری سیاه سفید سریال هم گفتم که نورپردازیش درخشانه، قاب بندی ها زیباست، دیگه تکرار نمی کنم. اینجا فکر کنم چهارشنبه سوری شروع شده. درخشان وضعیت تصویر و نور و یه چیزی که این تصویر و نور رو زیباتر به ما منتقل میکنه موسیقی و سکوت‌های اندازه سریال. همه چیز برای این که شما را در آغوش بگیره و نذاره از داستان فرار کنید مهیاست. نور، تصویر، بازیگری، موسیقی، همه چیز. حالا این سریال رو به چه کسایی پیشنهاد میکنم؟ به کسایی که دوست دارن داستان جنایی ببینن، به کسایی که دوست دارن سریال روانشناختی ببینن، به کسایی که تصویر، قاب بندی و جذابیت‌های بصری براشون اهمیت داره و کسایی که میخوان از وقتی که گذاشتن برای تماشای یک سریال پشیمون نشن. امیدوارم که دوستش داشته باشید. بذارید یک کتاب جنایی بسیار بسیار خوب هم بهتون معرفی کنم، کتابی به اسم کینیاس و کایرا که ویدیوش رو ساختم اینجاست. دعوت میکنم که همین الان روش کلیک کنید و بیننده این ویدیو هم باشید. تا بعد.